رفقا، خیلی خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه از چنل AZ Survive. علی AZ هستم و برگشتم با ویدیویی که قول شده بودم، یعنی پاکسازی کل بانکر آلفا. خب دوستان، الان ایونت بانکر آلفا اومده و یک سری تسک انجام باید بدیم و پوینت سیزن دریافت کنیم و منم گفتم چه زمانی از این زمان بهتر که براتون ویدیو بانکر آلفا رو بگیرم و یک سری توضیحات، یعنی تمام توضیحات لازمه بهتون بدم که این مکان مهم داخل بازی رو بتونید راحت پاکسازی کنید و خالیش کنید و لوتش رو بگیرید، چون نیو پلیر را برای پیشرفت داخل این بازی باید حتما بیان به بانکر آلفا با روش خالی کردن درستش رو یاد بگیرن. دوستان من، خب دوستان، قبل از هر چیز یه مقدمه کوتاه اصلا کلا میخوام راجع به بازی لسته آن ارث بگم که کلا این بازی چیه و برای کسایی که جدید هستن و میخوان یه آشنایی، یه مقدمه اولیه و کلی راجع به این بازی داشته باشن. خب دوستان، بازی لسته آن ارث در سال 2017 منتشر شد و ژانر بقای سوم شخص هیدرومیک رو پایه‌گذاری کرد. مثل چجوری مثلا براتون مثال بزنم، مثل رزیدنت اویل 4 که ژانر سوم شخص رو پایه‌گذاری کرد، این بازی هم برای اولین بار داخل گوشی اومد ژانر خودش رو پایه‌گذاری کرد و یه جور پدر همه بازی‌های این سبکی که الان منتشر شدن هستش. همه بازی‌های این سبکی که این دوربین از بالا یعنی هیدرولیک رو دارن در از کلون لسته آن ارث هستن و از این بازی الهام گرفتن و لازمه بگم که این بازی به حدی که خوب عمل کرده که همکنون 100 میلیون پلیر داره داخل گوگل پلی و اپ استور و تونست تو سال اول انتشارش، یعنی سال 2017، یکی از بهترین بازی‌های سال بشه و جامو بگیره. دوستان، خب یعنی شما با یک بازی درجه یک طرف هستید، یعنی اگه با دوربین بازی مشکلی ندارید، این بازی واقعا یک بازی درجه یکه که وقتتون رو تلف نمی‌کنه و بسیار سرگرم کننده و جذاب هستش. دوستان، خب بریم سراغ توضیحات اولیه بانکر آلفا که یه توضیحات اولیه و مقدمه‌ای براش بگم. همونطور که گفتم، بانکر آلفا مهمترین جایی هستش که یک نیو پلیر میتونه باش بازی رو اینجا شروع کنه. اینجا شما میتونید با لوتی که به دست میارید موتورتون رو تکمیل کنید، کلی سلاح به دست بیارید، کلی آرمور و تجهیزات به دست بیارید و به جاهای بیشتری از بازی سر بزنید و کلا پیشرفت کنید و اکانتتون رو لول اپ کنید. دوستان، خب برای باز کردن بانکر آلفا شما در این بانکر در ابتدا باز نیستش و شما باید به ایونت کاروان برید که یک ایونتی هستش که 1 ساعت تایم داره و یک سری کامیون های در واقع تصادف کرده و خراب داخلش هستش و داخل اونجا یک جنازه هستش که از داخل اونجا شما میتونید کارت بانکر آلفا رو بردارید دوستان و بیاید اینجا کارتشو بذارید و وارد بانکر آلفا بشید. خب به محض اینکه وارد میشید، اینجا یک سری در واقع کمد هستش، لاکر هستش که این لاکرها به شما ریست نمیشن و میتونید منابعتون رو اینجا ذخیره کنید و اینجا تا ابد خیلی امن باقی میمونه. دوستان، مثلا من اینجا یک سری غذا و هیل و نارنجک و چیزای دیگه ذخیره کردم، هرچی اینجا ذخیره کنید براتون میمونه. دوستان، و برای وارد شدن به بانکر، به طبقات بانکر، شما باید اینجا که این دوستمون اینجا هستش و یک سری توصیه هایی بهمون میده. داره در مورد سگم صحبت میکنه و میگه که همیشه میتونه داخل بانکر بهت خیلی کمک کنه. سگ دوست داشتنی منو میگه یه پارس کن. عالی. خب شما برای رفتن به طبقات بانکر باید یک کد رو داشته باشید. حالا این کد شما از کجا میتونید به دست بیارید؟
هم میتونید بیاید داخل چنل تلگرامم، من اونجا تمام کدای این ماه رو براتون میذارم، یا میتونید برید سراغ رادیو داخل خونتون و از داخل رادیو کد بانکر آلفا رو بردارید. همچنین یک جنازه هم داخل جنگل ها و کوهستان هستش که لباس نظامی تنشه و اونجا شما میتونید از اونم کد بانکر رو بگیرید دوستان. و من الان کد رو گرفتم و میخوام که واردش کنم. خب دوستان کد امروز، کد هر 2 روز یه بار که تایم ریست بانکر آلفاست عوض میشه دوستان. 62917 62917 همینطور که بریم داخل آلفا دوستان. خب بریم که واردش بشیم. خب اینجا این بخشی که مشاهده میکنید لابی بانکر آلفا هستش و چند تا زامبی معمولی داره دوستان. یک سری غذا و غذای دیگه هم اینجا هستش. این اتاق خالی هستش دوستان و این اتاق که مهمترین اتاق بانکر هستش، یکی از مهمترین اتاق‌ها هستش. شما میتونید اینجا با دادن کوپن هایی که داخل بانکر با کشتن زامبی ها به دست میارید فلاپی بگیرید که داخل ویدیوی کشتن بلایند وان کلا قضیه فلاپی و اینا رو بهتون توضیح دادم. پیشنهاد میکنم اون ویدیو رو بعد از این ویدیو ببینید چون تکمیل کننده ویدیوی بانکر آلفا هستش. توش بهتون توضیح دادم که چجوری باس بانکر آلفا رو یعنی بلایند وان رو بکشید و لوتش رو بگیرید دوستان. و این شخص اسپشیالیست که شخص مهمی هستش داخل بانکر آلفا. شما باید برای اولین بار که وارد بانکر آلفا میشید اون رو از طبقه دوم نجات بدید، بعدش میاد داخل این اتاق وای میسته و تا ابد اینجا میمونه ازتون وسایل بانکر آلفا رو به حالت اکتیو میگیره. و دوستان بانکر آلفا در کل 2 تا حالت داره، یک حالت معمولی داره و یک حالت سخت‌تر یا هارد مود یا اکتیو داره که شما میتونید با استفاده از این مانیتور فعالش کنید دوستان. خب بریم سراغ بقیه جا دوستان. خب اینجا هم یه دو پلیدر هست که خیلی راحت میتونید با اتک اسنیکی بکشیدش. اینجا میتونید دوش بگیرید اگه بو گرفتید، چون اگه بو بگیرید نمیتونید اتک پنهانی بدید. یک سری زامبیای دیگه هستش که من میکشنشون. و اینجا یک سری لوت داره، یک سری لوت خوبی داره که با یه دونه انگوش باز میشه که این رو هم از ایونت کاروان میتونید به دست بیارید. البته این انگوش ها رو من داشتم داخل خوده و یادم رفت بیارم. اتک بدید از بود لابی بانکر آلفا رو پاکسازی کنید. خب دوستان الان داخل طبقه اول هستیم. 4 تا طبقه داره بانکر آلفا که طبقه اولش همین لابی بودش و اصل کار از طبقه دوم شروع میشه دوستان. خب دوستان وسایلی که شما برای خالی کردن اینجا نیاز دارید ورودی از این ور. شما برای اینجا نیاز دارید به هیچ عنوان به سلاح گرم احتیاج ندارید دوستان. به هیچ عنوان به سلاح گرم احتیاج ندارید و میتونید تمام بانکر آلفا رو با استفاده از تریک دیوار یا باگ دیوار یا ترفند دیوار یا هر چیز دیگه ای که اسمشو میخواهید بذارید پاکسازی کنید دوستان. و نیازی به سلاح گرم ندارید. میتونید با این سلاح، با نیزه، با ساتور، با دیلم که بهتون توضیح میدم هر سلاح کجا کاربرد داره و میشه ازش بهترین استفاده رو برد. الان سعی کردم همه سلاحی سر بیارم. با سلاحی معمولی که از جنگل ها با کوهستان ها پیدا میکنید، یعنی چوب گلف، چوب بیسبال، میتونید بیایید بانکر آلفا رو خالی کنید. از این اتاق عفونی اول
اول رد میشیم. سعی کنید به گوشه ها برخورد نکنید چون این دست ها بهتون دمیج میدن. خب من اسکول پلاشر برمیدارم و شاتگانم رو همه اینا رو با یک زده رو شاید همه شون رو باشید. خب تاریخ چقدر تحریزات دارید و ما بریم با اولین زامبی شروع میکنیم. با خود اول رو با اولین زامبی جدی بچسبید به دیوار که یه جور مینی باس داخل بانک را وجود داره. نیاد این طرف دیوار با اون قفل میشه و شما میتونید راحت با هر صدایی که رو بزنید. باید برای زدن پاک دیوار صدای شما حداقل راحت یک دمیجش فرق میکنه. مثلا روتین ترین صدایی که شما میتونید باشید پاک دیوار بزنید نیزه است، ولی برای شروع برای دیوار رو توصیه میکنم نه استفاده کنید حداقل برای فرزین جاینت، چون این زامبی ها خیلی خطرناک هستن. یک ضربه دمیج خیلی سنگینی بهشون میدن. جابجا میشید بین دیوارا و دیوار رو اجرا کنید. به قول معروف جاینت بهشون شوخی نداره. بهشون نوع از زامبی داخل بانک رافال رو در رو درگیر نشید، چون اصلا حتی با قوی ترین آرمور بازی هم نمیتونید رو در رو با فرزین جاینت درگیر بشید. یا باید از صدای گرم استفاده کنید، از گان استفاده کنید، یا باید اون رو با باگ دیوار بزنید. به غیر از این دو راه هیچ راه دیگه وجود نداره دوستان. شما موقع باگ دیوار زدن هول نکنید، سعی کنید تمرکز کنید، آرامش خودتون حفظ کنید، چون یه بازیه و راحت بتونید این بازی رو یاد بگیرید. حساب نمیشه. اینجا اگه وایسید دمیج میخورید، ولی اینجا توی نقطه خاکستری اگه وایسید دمیج نمیخورید دوستان. این نکته رو در نظر بگیرید. یعنی میاد اینجا دمیج میدید، میاد اینجا، میاد اینجا دمیج میدید، میاد اینجا. خیلی سریع. شما باید زیاد نزدیکش نشید و از اون فاصله که میخواد دمیج بده دورتر باشید تا دمیج رو بهش بدید، وگرنه احتمال داره بزنه شما رو. خب دوستان اینجا قبل از اینکه برید جلوتر، اینجا حتما یه توی گاز هست، اینو حتما ببندید و برید جلو. خب دوستان اینجا باید اینجا رو باید استیکی بشید، باید بشینید روی حالت پنهانی و از جلوی این قسمت های بین تورت هستش. اگه نشانگر منو میبینید اینجا یه تورت هستش داخل مپ که نباید شما رو ببینه و بهتون دمیج بده، چون نیازی نیست اصلا بزنیدش.
از جلوی این سه تا زامبی رد میشید. میاید توکسیک اسپیتر و میکشیدش و میاد پشت این و اگه شما در رو سریع باز کنید و اینقدر عکس العملتون سریع باشه که همون لحظه بشینید، میتونید اینا رو هم تک پنهانی بدید. هر کدوم از طبقات اگه خوب عمل کنید 20 تا دونه سوپ هویج یا هویج معمولی استفاده بشه. یعنی برای طبقات دوم سوم شما به 40 الی 60 تا هویج احتیاج دارید که به دست آوردنش خیلی راحت. یا میتونید کلا چوب بیارید، چوب معمولی که از جنگل به دست میاد و به کوب نیزه درست کنید و برید جلو و راحت پاکیزی کنید و کلی لوت خفن به دست بیارید، موتورتون رو تکمیل کنید و داد که برای باز کردن این کامودا باید شما اسکیل پاسیو بورگلار داشته باشید، بورگلار داشته باشید که 3 تا لول داره و با لول اپ اینو به دست میارید. یعنی بین این اسکیل های پاسیو به جز اکسترا پاکت که یه جیب اضافه بهتون میده، یعنی 2 تا جیب بهتون میده، این بورگلار از همه پسیف‌ها مهمتره دوستان، از همه‌شون. یعنی اگه بهتون داد که 3 تا لول داره حتما اونو 3 کنید، چون برای گرفتن لوت اصلی طبقه 4 بانکر آلفا شما به لول 3 بورگلار نیاز دارید. همینطور که میبینید سریع در رو باز کردم و نشستم. الان خیلی راحت بهش اسکی اتک میدم و اون طبقه دوم پاکسازی شد و 16 تا کپون زرد، 11 تا کپون سبز و یه دونه کپون قرمز بهمون داد که لوتش خیلی بد. تا 7 تا یا 10 تا فکر کنم در صورت خوب، در صورت اینکه بهترین لوتو بهتون بده میتونه طبقه دوم بهتون بده، ولی ما این بار زیاد خوششانس نبودیم این بار و خیلی کم بهمون داد. خب اینجا یه دونه میز هستش که میتونید مودیفای کنید سلاحاتون و اینجا اگه واکینگ دد دیدید من اینجا میتونم اینو تبدیل به لوسیل کنم، ولی خیلی میشه سرعتش میشه 8 تا سرعتش میاد پایین. اگه سرعتش پایین نمیومد خیلی سلاح خوبی میشه. خب دوستان میریم به طبقه سوم.
بخواید برای بار اول بیاید 1 2 تا لوله یا 2 تا نمه با خودتون بیارید، یه مقدار ساتور یا دیلم بهتره چون رنج بیشتری میزنه، 2 تا 3 تا دیلم تا اونجایی که میتونید درست کنید بیارید، یا مثلا 5 تا 40 تا چوب بیارید و حتما 2 تا ست بیارید، یه دونه ست تاکتیکال بیارید چون اول بازی ست تاکتیکال خیلی با ارزشه براتون. جلوی زامبی معمولی نپوشیدش. ست تاکتیکال جلوی فرزید جاینت ها بپوشید و ست کاپشن هم با خودتون بیارید، ست کاپشن رو جلوی زامبی معمولی بپوشید. خیلی راحت میتونید با سلاح سرد باشون درگیر بشید و نگران خراب شدن لباس تاکتیکال نباشید. دوستان اینجا یه دونه چست بلوگلار هست که بلوگلار 2 فکر کنم، یه دونه رانجک خیلی خوبی رو خودش بود. بریم چست آخر رو هم لوت کنیم دوستان. رو بذاریم داخل لابی و بریم به طبقه 4 که من یک سری توضیحات رو بهتون بدم. خوب دوستان من رفتم و وسایل خالی کردم. خب یک سری توضیحات باید راجع به طبقه 4 بهتون بدم دوستان. طبقه 4 در حالت عادی ارزش نداره بیایید اگه نیو پلیر هستید. بعدش برای گرفتن لوت اصلیش که چست اصلیه که داخل این اتاقه اینجاست، اینجاست، این چست سبزی که اینجاست، این بروگلار 3 میخواد، اسکیل بروگلار 3 که بهتون گفتم قبلش 3 رو میخواد که اگه نیو پلیر رسیده تو این اسکیل نداره پس نیایید این طبقه 4 فعلا تا بعدها که رید رو باز کنید و بروگلار 3 رو بگیرید میتونید طبقه 4 بیایید. لوت طبقه 4 نارنجک هستش دوستان که برای گرفتن نارنجک میتونید بیایید به طبقه 4. این اتاقی که اینجا میبینید توسط سگ توروفرن لوت میشه دوستان. هر طور سگم رفت داخل و اینجا رو لوت میکنه که لوت خیلی خوبی هم نبود. یه دونه اتاق دیگه هم هستش که اون لوتش بهتره، سگ بازش میکنه. خوب اینجا هم دوستان اسکیل بروگلار میخواد باز کردن این کمود. یه دونه نارنجک داد خیلی خوب. رفقا اینجا یه دونه تورت هستش که نیازی نیست بزنید، فقط بچسبید به دیوار رو رد بشید. اصلا هیچ تورتی رو شما نیازی نیست داخل با جرافا بزنید مگر اینکه تسکیب دزدی یا ریدرها بهتون بگه که 5 تا تورت بزنید تا اون موقع میتونید تورت ها رو بزنید. برای رد شدن از جلوی این هیوی تورت ها، اینا یه تورت های سنگینی هستن که بهتون نارنجک میزنن دوستان. نارنج سنگین بهتون میدن. شما چیکار میکنید اینجا؟ اولا که 2 تا سلاح سرد بذارید، یه دونه کافی اینجا ببینم که به محض اینکه در باز میکنید به محض اینکه از اینجا رد میشید وارد یه دونه اتاق یخی میشید که داخلش زامبی یخی هست. الان منتظرم که اسکیل سری دویدن هم پر بشه. سلف هیلینگ میتونید راحت از اینجا رد بشید.
تورتی که اینجا هست و باید یکیشون رو بزنید. من میزنم ولی شما نیازی نیست بزنید، شما میتونید خیلی سریع با اسکیل دویدن از جلوشون رد بشید. من میزنم چون میخوام این اتاقی که اینجا هست رو با سگ تورفرند باز کنم. سگم دارم باز میکنم اینجا داخلش این کلته کلت داخلش اینجا بود. خب تورت ها رو هم بردارید، تورت پارت بهتون میده، اینجا میتونید از این بغل اینجا رد بشید. رسیدیم به پایانش. اینجا اتاق لوت اصلیه طبقه 4، و اینم چست اصلیشه که باید که بهتون گفتم که بایبلار 3 میخواید. پس اگه نیو پلیر هستی به هیچ عنوان فعلا طبقه 4 رو خالی نکنید تا لولتون بالاتر بره دوستان. خب دوستان ما تمام طبقات رو روی حالت عادی خالی کردیم. الانم میخوام برم سراغ حالت اکتیو که توضیحات لازم بهتون بدم. برم که وسایل رو بردارم. یه کوپونی که بهم از پاکسازی 3 طبقه داد، حالا با لابی 4 طبقه، 35 تا کوپون سبز، 45 تا کوپون زرد و 13 تا کوپون قرمز داد. خیلی بد داد دوستان، احتمالا به شما لوتای بهتری میده. خب دوستان ما تمام بانک رو روی حالت عادی خالی کردیم. هر 4 طبقه رو، در واقع 3 طبقه رو حالا با لابی میشه 4 طبقه، و ایونت بانکر بروام تمام تسکاش انجام شد و همه پوینت های سیزن رو گرفتیم و الان میخوایم بریم سراغ حالت اکتیو که بهتون یه سری توضیحات بدم. اکتیو فعال شد. خب دوستان حالت اکتیو به هیچ عنوان طبقه دوم و طبقه 4 ارزش نداره که خالیش کنید روی حالت اکتیو به هیچ عنوان. فقط طبقه 3 که بلایند وان هم داخلش ارزش داره که اگه شما هم بلایند وان رو بکشید هم طبقه 3 و اینطوری که الان بهتون یاد میدم خالی کنید، به راحتی میتونید فلاپی بگیرید هر بار و کلی لوت خفن به جیب بزنید. بریم طبقه 3. خب دوستان برای این روشی که گیرنتریک یا روش نورنجک هستش ما به 4 تا نورنجک احتیاج داریم که من کل طبقات رو روی حالت عادی خالی کردم. بهم 4 تا نورنجک رو داد خوشبختانه. خب فقط زومبیایی که من داخل راب میکشم رو بکشید و بقیه رو اونطور که من جمع میکنم همه رو جمع کنید و مسیری که میرم رو دقت بکنید و حفظ کنید حتما. دوستان مسیر رو باز کردم، اکثر زامبی‌های مزاحم رو کشتم که اکثرا فست فایتر بودن. فقط دقیقا همونجور که من پیش میرم پیش برید و اصلا هول نکنید و آرامش خودتون رو حفظ کنید و قدم به قدم پیش برید. داخل مسیرم مشخصه که چه زامبی‌هایی رو کشتم. اکثر زامبی‌های بلوتر زندن هنوز. میشینیم اینجا رو هم باید اسمی که بیایم
بعدش میتونیم اسکیل سرعت فعال کنیم. دوستان نقطه شروع از اینجا، نقطه شروع جمع کردن زامبی ها از این اتاق شروع میشه. من یکم صبر میکنم اسکیل سرعتم پر بشه و شروع کنم. دیوار برید. اینجا رو کلا بچسبید تو دیوار رو حرکت. اینجا به همین راحتی تموم شد دوستان، همشون مردن. به همین راحتی میتونید طبقه، البته اگه درست اینجا جایگیری کنید به هیچ عنوان دمیج نمیخورید. من اینجا الان دمیج خوردم از نارنجک و نتونستم آخری رو راحت بندازم. خب همه چیزا رو جمع و دوستان میتونید اگه نارنجکاتون زیاد شد و پیشرفت کردید همین روش رو روی حالتهای عادی هم برید. نارنجک کمتری میخواد فکر کنم 3 تا نهایت نارنجک بخواد، میتونید روی حالت عادی طبقه سوم هم یه حرکت بزنید و همه جاشو خالی کنید. خب دوستان من تمام طبقه رو پاکسازی کردم و بهم 17 تا دفترچه داد، 11 تا نشان نظامی داد و 10 تا هم پلاک داد که همه اینا رو میدیم به اسپشیالیست تا بهمون فلاپی بده. دوستان امیدوارم آموزش براتون مفید بوده باشه و تمام نکات رو یاد گرفته باشید. اگه همه این کارهایی که من انجام دادم و هر ریست بانک رافو انجام بدید خیلی راحت لوت گیرتون میاد، پیشرفت کنید، موتورتون تکمیل میشه، کلی سلاح جمع میکنید و خلاصه تو بازی حسابی راه میافتید.
میتونید از این روش داخل حالت عادی هم استفاده کنید موقعی که نایلون جک هاتون زیاد شد، ولی فعلا باید روی حالت اکتیو روی طبقه سوم انجام بدید. اگر هم بلایند وان رو بزنید 100% یه دونه فلاپی میگیرید با این تعداد لوتی که بهتون میده تو حالت اکتیو. امیدوارم که لذت برده باشید. نظراتتون هم حتما داخل کامنت ها بنویسید، خوشحال میشم. و لایک و کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. داخل ویدیوهای بعدی میخوام برم سراغ بانکر براوو که کاملا متفاوت از بانکر آلفا و داستانش فرق میکنه. میخوام اون بانکر رو باکسش آموزش بدم. امیدوارم لذت برده باشید. منتظر ویدیوی بعدی باشید و خدا نگهدار دوستان من.